دوستا و قما گل سلام دوری سوشل میدیا هستم خاطر که قدزی تعلق ریلیتید مطلب اسوسییتد در دوری سوشل میدیا که یک چند ذهنی مسائل هم است در نظر از ما اهم آمد ما گفتم دوبارهش که یک ریزه ویدیو جور کنم برای نوجوان دوستا خاص طور پر دیگه او یک کانسپتی بادی دیسمورفیا است و یک کانسپتی منی دیسمورفیا است. خب بادی دیسمورفیا شاید شما که زیاد شنیده باشید دربارهش بادی رو شما میفهمید جسم رو مگه دیسمورفیا شما خبر مارف مطلب شیپ شر مگه فیزیکال فارم شر مگه دیس مطلب نگاتیو شد دیگه مطلب گو خامی بس عموما این طرز که چرا که مطلب در دو روز مو خود خبری سوشل میدیا اینفلوئنسرز هستند دیگه مردم که ما جانوان خور کسته نشون میدم خاتون مرتیکا کسته دیگه کالاخ نشون میده خانه نشون میده خود خبرم دیگه بازی کسته باز دوستایی که مطلب ما نمیگم خالی باز دوستا کسته ای آن عموم در پوره دنیا خاص طور پر ینگ جنریشن کسته ترمایه که مگیار شاید ما کسته اگر منی جسم از ما کسته یگو مسئله کسته اور الان که دیگه کسور نوتیس نمونه دیگه مردم نوتیس نمونه تو خود زو مردم کسی دوباره زو زیاد سنسیتیو که هر مثال ما کسی کم چاقم یا مثال ما کسی کم لاغرم یا مثال کسی ما درازم کوتایم سیایم سفیدم زردم سرخم یا مثال بینی ما کم دراز کوتاه یا چمایم کټه چمایم ریزه زرد مویم زرد سرخ سفید رنگ برنگی کسته الان که اکثر مردمان نوتیس ایت نه هر کس خود خو دنیا د منی مسئله مسائل خود خسته زیاد قصقی تایم داره که بله چیزا کس اتنشن پی کنه دیگه مزه خاطر کسته یک کټه چیز است چر که مو تمام روز چی مو بله فون میال که ما درو بریشم ویدیو ریکارد چی مزمت در فون درو فون پر چک نی بار سر مو تر در تا درو اسکرول کدر ای نه بس خامخا دیگه تو هر روز که در ایمیجا که تو اون که پرفکت در هر جایی کسته بس خامخا دیگه تو خود قدرنا کمپیر نیم که یار ما کسته زی کمی دارم از او کمی دارم زی کمی دارم مثلا اگر تو الان که دیگه کس نوتیس نمونه تو خود تو اگر درباره جسم پر بگو چیزش که مونه اون کسته دیسمورفیا میگه این کسته یک ذهنی مسئله ہے اگر ما نمیگم ناجوریه لیکن یک مسئله است که تو باید کسته بله زو قابو کنی بزمی تر که بادی دیسمورفیا کانسپت است بزمی تر منی دیسک منیش مخابن پیسر میگه دیگه دیسمورفیا کانسپت نیست که تو میگی یار وای ما منی زندگی کسته دیگه پسمان استم دیگه وجه شیرسی خاطر است الان که مگه زندگی است میتونه بالکل پرفکت باشه حال دیگه مردم خود خبر منی امریکا جنریشن زیره در اون نام گفت 45% چی که است 45% یعنی قریب نصف شی مردمش کانسپت داره که اونا منی دیسمورفیا داره یعنی اونا که از منی زندگی خسته پس منده الان که در اینجی اکثر مردم که است از ایکوابایش یا اولی منده یا خودون چی که است درن گاڑی دارن زندگیش فرست کلاس از هر لحاظ تو بگی مطلب خوراک کمی نه کالا نه ایژوکیشن اپورتونیتی تمام چیزی روی برست یک بلوکش مطلب از ایوریج کدام گا بالترن لیکن بعضم کس در نظر شما که اونا منی زندگی خو از دیگه پس است وجهش از خاطر زو است چرا که یک بلوک مردمایی که مطلب سوشل اینفلوئنسر که مادر شما میگی سوشل میدیا اینفلوئنسر که مادر کپش میزنی او آدما که ما او چیزار که نشون میده یا گلوک چیزار که اونا نشون میده اونا اصل خودون چی افورد نمیتن او چیزار اصل اونا خودون از او چیزار نداره اصلی درست که گلوک از نا اسپانسر میشه یا گلوک از نا که است کمپانیایی که اونا میده خو این شما که است انترودیوس کن وز نو کیمرا فر مثال که است بیرو نو کالا بیرو اولی گاڑی فر مثال میدم پر اینجی چکر وری در کنو ای خوراک نشو دو خوراک نشو بدی بس یا که مطلب مردم بیست مومنت خسته نشون میده خو لایف تمامی خمتر نیست بازو چی کار میشه که مردمای تر فیل نکیار مو کی لایف استایل داره یا فر مثال مو کی زندگی داره فر مثال مو کی خانه داره خانیز موز دیگه کده کمتر چرا که بلی سوشل میدیا نشون اون خانه خو معلوم داره که اکثر زو تو میتن خانه زوید نباشه فر مثال اون گاڑیا اون فر مثال چکرا اون چیزا دیگه خوشمور باید شما سوچ کنید که او کس صرف بیست مومنت یک آدم است هر کس مطلب یک شورت وایل اگر تو گو کار کنی خو فورد میتونی دیگه بهترین خوراک بهترین جگه بهترین کالا بهترین هر چیز که شما در نظرشون بهترین مایه که مطلب دیگه امزو خاطر بچه که تمام روز بیشتر بله فون کسی تر توخ که منه باز نه دزین شما یار و وای مو کس از سر دیگه کده مو پسمانه از لحاظی فاینانشلی از لحاظی پیسه کسته
الان که تو میتونی کمایی تو شاید از اوریج که خوب باشه، یا اگر کم از کم کمایی تو خوب نیست سیوینگ تو خوب باشه، یا اگر سیوینگ تو خوب نیست فاینانشل هابیتس تو خوب باشه، یا مطلب یا تو تر سکیلز یاد میگیری، یا تو درو زیر تعلیمی مستقبل تو خوبه، عادتای تو خوبه که مطلب شوق خواندو داره، مطلب تو دمنی نشه مشه نیسته، یا فر مثال که است تو منی صحبتای بد نی دیگه، مثلا تو اون یور وی است، مطلب برای خوب زندگی کسته، مطلب فیوچر تو پرامیسینگ است دیگه. باوجود از او چیزا کسته تو اون چیزا را کسته نمونی صرف کسته کمپیر یار دزی عمر کسته دیگه کسته انزی در مانه درم اینیر کسته منی دیسمورفیا مگه ای کسته یک ذهنی مسئله است که باید برای ازی کسته قابو کسته داشته باشین. دوستا در نظر از ما این تاپیک کسته میتونه واست باشه، هر کس از خود یک دیفرنت اکسپریانس داره، ابزرویشن داشته باشه. من خوشحال میشم اگر بشنوم نقطه نظر شما کسته. ما صرف اینی زیاد دیتیلش نمورم، شما کسته اکثر شما نیزی دورستین خبر استین تفصیل شکسته دیگه. ما صرف میخواستم کسته اینی شیر کنم، دزی امید که دوستا کسته اگر گو تیم خود تر کمپیر نه قد سوشل میڈیا کسته قد انفلوئنسر ها مفیل نه که مطلب اوناز نه که از لحاظ جسمانی کم تره، یا فر مثال از لحاظ مالی طور پر از نه کسته، یا از لحاظ لایف استایل که از نه کش نمیتونه بد فیل نکنه. این رو بفهمه که مطلب یک ذهنی مسئله است که مثلا کسته از خوشی تو بلی خوشی تو اثرانداز میشه، بلی کوالیتی زندگی کسته اثرانداز میشه که تو باید بلی ازی قابو داشته باشین. شما اگر دزی باره سوال داشته باشین، حتی که مخالف ایدیازی و مخالف ازی ایدیا باشین، در نظر شما مطابق ایدیا میتونه خود یک میسکنسپشن باشه، یا که فرم سال شما گو تجویز داشته باشین ضرور خود ما شیر کن. من خوشحال میشم اگر ورث وایل بود ما میتونم که برای اینکه مطلب دیگه هم فایده برسونه، ما میتونم دیگه هم کسته شیر کن برایش ویدیو جور کن. تشکر دوستان.